خداوند ممنون برای هر آنچه که تا به حال در زندگی من انجام داد. خداوندی که زندگی من را عوض کرده. امید لنگری محکم و ایمن برای جان ماست. خدا هم نور است هم حیات است. سلام دوستان، من نادره هستم، با یک برنامه دیگه از خانه امید در خانه های شما عزیزان هستیم. کلام خدا در کتاب اشعیا باب 40 آیه 31 اینطور میگه: اما آنانی که برای خداوند انتظار میکشند نیروی تازه خواهند یافت و با بالهایی همچون عقاب اوج خواهند گرفت، خواهند دوید و خسته نخواهند شد، خواهند خرامید و درمانده نخواهند گردید. در ادامه برنامه با ما همراه باشید. وقتی لرزید زمین و زمان، وقتی دیدم سیاه شبان، وقتی باریز روی دوشم می ایستم، توی این دریای طوفانی مثل کشتی پوسیده، توی این امواج آشفته می ایستم، تو جن شبهی دنیا، نگاهم به تو عیسی، میستم میستم. امید من توی غم ها، توی این روزا تو که گفتن به من این بار راهی نیست، نجاتی نیست، نگاهم به تو عیسی میستم، اگه خسته شدم این بار دو چشمانم به سوی توست، به اوج طاقت و صبرت روی صلیبی
سلامی دوباره دوستان، اسم من کوین شولره و من از کانادا و از خانه امید با شما صحبت میکنم که در بریتیش کولومبیا در ونکوور واقع شده و خانه امید مکانیز فوق‌العاده برای خدمت به ایرانیان در این قسمت از دنیا و من خیلی خوشحالم که در این خدمت سهیم هستم و همچنین من مدیر کل گروهی از مسیحیان به نام بپتیست جنرال در کانادا هستم و ما امروز میخوایم در مورد کلام با ارزش خدا با هم صحبت کنیم و هر چیزی که میخونیم پایه و اساس اون کتاب مقدسه و این اون چیز هیجان انگیز در مورد خدمت خداست که کتابی داریم تا اون رو بخونیم و ازش پیروی کنیم. خب اجازه بدین در مورد این سری پیغام هایی بگم که اسمشون هست جویندگان پنهان. ما اشخاصی رو در کتاب مقدس مرور میکنیم که اونها در نهان سعی کردن و خواستن که عیسی رو پیروی کنند و ممکنه شما هم همین گونه احساس میکنید و به طور پنهانی میخواین که بیشتر در مورد او بدونید. شما شاید نمیخواین به کسی در این مورد بگین، ولی همین الان شما تماشاگر این برنامه هستید. شما میتونید پنهانی بیشتر در مورد عیسی مسیح تحقیق کنید. خب داستانی که امروز بهش میپردازیم از کتاب لوقا باب 19 هست. خوشم میاد از انجیل چون در مورد تمام معجزات عیسی به ما میگه و در مورد تعلیمات او. اما یک قسمت دیگه از انجیل که خیلی ازش لذت میبرم اون مکالماتی هست که عیسی با افراد مختلف انجام میده. امروز میخوام به یکی از اینها بپردازیم چون خیلی با ارزشه و کمک میکنه بهتر متوجه بشیم. ما باید چند تا نکته رو قبل از این داستان بدونیم تا همه چی با هم جور در بیاد. در مورد مردی که اسمش زکا بود و او یک خراجگیر خیلی ثروتمند بود، اما او از طریق گرفتن پول زیاد از مردم پولدار شده بود. رومیان او را مأمور کرده بودند تا مالیات جمع کنه. رومی ها بهش گفته بودند مثلا اینقدر باید بگیری، اما او از مردم بیشتر می گرفت و اول پول اضافه رو برای خودش نگه می داشت. پس از این طریق خیلی ثروتمند شده بود. بله، از این طریق، در واقع از طریق دزدیدن پول اضافه از مردم. اما بالاخره یک روز او در مورد عیسی شنید و همینطور ممکنه که شما هم در مورد عیسی شنیدید. زکا میخواست که عیسی رو ببینه. کلام خدا میگه زکا خیلی کوتاه قد بود و نمیتونست به خاطر جمعیت چیزی ببینه. همه توی خیابون بودن ولی اون نمیتونست ببینه که عیسی کیه. اما متوجه شد که عیسی داره از توی اون خیابون عبور میکنه و اونجا یک درختی بود. دقیقاً در همونجا توی اون راه و این مرد خیلی خیلی ثروتمند دوید و درخت رو چسبید و شروع کرد به بالا رفتن از اون. و از بین برگ‌های درخت سعی کرد عیسی رو که داشت از اونجا میگذشت ببینه. بذاریم بهتون بگم چطور داستان پیش میره. او سعی کرد که عیسی رو ببینه، اما او خیلی کوتاه‌تر از جمعیت پیش روش بود. او دوید و درخت انجیر رو گرفت و رفت بالا به خاطر عیسی که داشت از اون راه عبور میکرد. بذاریم یه چیزی بگم. عیسی الان داره از جلوی شما عبور میکنه. نه به طور جسمانی، او الان جسمانی در اتاق شما نیست، اما روح او همین لحظه داره قلب شما رو لمس میکنه. او الان اونجاست و داره عبور میکنه و اگه قلبتون رو باز کنید اتفاقات بزرگی خواهد افتاد. ببینید چه اتفاقاتی. وقتی عیسی اومد به بالا نگاه کرد و گفت زکا بیا پایین، من میخوام امروز تو خونه ی تو مهمون باشم. زکا فوری از درخت پایین اومد و عیسی رو به خونه‌اش برد با یک هیجان و شادی خاص. اما مردم از این موضوع ناراضی بودند چون عیسی مهمان یک شخص خیلی گناهکار شد. اما زکا در مقابل خداوند ایستاد و گفت نصف داراییم رو به فقیران میبخشم و اگر از کسی پولی به زور گرفتم به اونها 4 برابر پس خواهم داد. عیسی پاسخ داد و گفت امروز نجات به این خانه آمده است، چرا که این مرد نیز فرزند ابراهیم است، زیرا پسر انسان آمده تا گم شده را بجوید و نجات بخشد. من این داستان رو خیلی دوست دارم چون در اینجا یک جوینده پنهان داریم به نام زکا. و همون موقع که عیسی اومد در مکانی که او بود، عیسی به بالا نگاه کرد و زکا رو بالای درخت دید. و من میخوام به شما بگم عیسی شما رو میبینه همین الان که به تنهایی یک جوینده پنهان هستید. او میتونه شما رو ببینه که در مقابل این صفحه نشستید و دارید این برنامه رو تماشا میکنید. او میدونه که در قلب شما چی میگذره. و دوم اینکه زکا نه تنها از طرف عیسی دیده شد، بلکه عیسی او رو شناخت به اسم. او رو صدا زد گفت زکا. ببینید عیسی او رو میشناخت.
و عیسی همه چیز رو در مورد ما میدونه. او از موهای سر ما خبر داره. او از نشستن و برخاستن ما آگاهه. او همه افکار ما رو میدونه. سومین نکته این بود. عیسی به زکا گفت زود بیا پایین. من میخوام امروز مهمان خانه تو باشم. پس نه تنها عیسی او رو دید و شناخت، بلکه عیسی او رو میخواست. و من میخوام به شما بگم که عیسی میخواد که با شما رابطه داشته باشه. ممکنه شما مثل زکا از یک مقام دولتی برخوردار باشید، اما عیسی همچنان شما رو میخواد و او همه ما رو دوست داره. تا حالا نشده که کسی بیاد پیش عیسی و او برگرده و بگه تو خیلی گناهکاری و خیلی کارهای اشتباه انجام دادی، بلکه او میخواد همه ما رو ببخشه و نجات بده. آخرین چیزی که در مورد زکا میبینم اینه که عیسی او رو پذیرفت. زکا گفت خداوندا، من میخوام زندگیم عوض بشه. اگر از کسی زیادی پولی گرفتم 4 برابر به او برمیگردونم و نصف داراییم رو به فقرا میدم. میدونید چیه؟ شما نمیتونید با کارهای خوبی که انجام میدید نجات پیدا کنید، ولی میشه که ثمره رابطه شما با عیسی مسیح کارهای خوب باشه. خداوند گفت امروز نجات به این خانه اومد. میدونید چیه؟ نجات میتونه امروز به خانه شما بیاد. امروز، همین الان. کتاب مقدس در رساله رومیان باب 10 اینطور میگه اگر به زبان خود اعتراف کنی که عیسی خداوند است و در دل خود ایمان داشته باشید که خدا او را از مردگان برخیزانید، نجات خواهی یافت. اگر کلام خدا در دل شما کاشته شده امروز و اگر ایمانتون رو اعلام کنید امروز، نجات خواهید یافت. برای هر کس که نام خدا رو بخواند نجات خواهد بود. زکا این تصمیم رو گرفت و نجات به خانه او آمد. آیا شما دارید پنهانی به دنبال عیسی می‌گردید؟ شما میتونید اعلان کنید و بگید خداوندا، من گناهکارم، خواهش میکنم نجاتم بده، به زندگی من بیا و نجات دهنده و خداوند من باش. ایمان دارم که تو خداوندی، ایمان دارم که تو از مردگان برخاستی، ایمان دارم که تو میخوای منو نجات بدی. در نهایت چیزی که عیسی میگه من به این جهان آمدم تا بگردم و گمشده رو پیدا کنم. شما ممکنه که به دنبال خدا میگشتین، اما خدا خودش داره به دنبال شما میگرده. او آمد و آدم و حوا رو که در باغ عدن گناه کرده بودن جستجو کرد و گفت آدم کجایی؟ و او همچنان در جستجوی شماست و میخواد شما رو به دست بیاره، شما رو صدا میزنه و از شما میخواد که قلبتون رو برای او باز کنید و به او پاسخ بدید و به طرف او بیاییم، با ایمان و به او اعتماد کنیم. خب امروز میخوام از شما دعوت کنم تا قلبتون رو به روی عیسی مسیح باز کنید و از او دعوت کنید تا وارد بشه و او خواهد آمد و نجات میتونه که امروز به خانه شما بیاد، همونطور که برای زکا آمد. دوستان، امروز شما همین فرصت رو دارین که عیسی مهمان خانه های شما باشه. برکت خدا با شما باد.